دوستان پس در قسمت میرم ما یک سناریو در نظر میگیرم مثل از که یک سویچ اینجا میمونیم یک سویچ هم اینجا. خب بسیار بیسیک در نظر میگیریم، برو به این شکلش نمیریم، کوچک میگیم یک کیبل اینجا ای بایی داشته باشه به این شکل. متوجه هستین؟ دیگه در قسمت اینجا چی به وجود میه؟ لوپ به وجود میه و جلوگیری از لوپ اینجا اسپنینگ تری فعال میشه. علیکم السلام. پس بران یکی از پورت ها اینجا چی میشه؟ بلاک میشه. متوجه هستین؟ بران پس دیرمی پورتی که بلاک اینجا صورت گرفته بین از اینا دوستا استیپ یا رولز وجود داره. پس من کارم میکنم که چندین کیبل میگیرم اینجا به این شکل. دو کیبل ازی پس برای ازی میگیرم، دو کیبل هم پس ازی برای ازی میگیرم به این شکل. یعنی سی شد یا نشد؟ درست است؟ خب آل قاعده چی است؟ قانون اینجا چیست؟ اول گفته شده که there is one root bridge per network or per VLAN. دوستان ما گفتیم چند مود از اسپنینگ تری داریم. یکی CST است، درست است نیم؟ دیگهش که است PVST است. حالا برای CST اگر ما اسپنینگ تری در نظر بگیریم، پر سگمنت یا پر امو نتورکی که داریم یک دانه چی انتخاب میشه؟ روت بریج انتخاب میشه. پر امو نتورک خود که دمون نتورک چندین دانه سویچ هست نه؟ یک دانه سویچ چی میه؟ روت بریج میه. روت بریج کی است؟ روت بریج کینگ اسپنینگ تری گفته میشه. روت بریج چی گفته میشه؟ کینگ اسپنینگ تری است. یعنی آپریت و منیجمنت و مکمل اسپنینگ تری دومین مسئولیت کی است؟ روت بریج است. روت بریج این مسئولیت داره. روت بریج مسئولیتش نمی است که با خبری کنه کدام لینک ها اپ است، کدام لینک ها داون است، کجا لوپ ایجاد میشه، کدام پورت اپ باید بکنه، ترافیک از کدام پد باید روان بکنه، کدام پد بلاک بکنه. این مسئولیت روت بریج میشه. پس میگم در CST یک سویچ روت بریج میشه. باز هم اما در PVST علیکم السلام وقتی که اینا سیسکو جور کرده PVST پلاس ایناشه، در PVST پلاس این پر ویلان اسپنینگ تری صورت میگیره. یعنی پر سویچ نیست مثل CST نیست. PVST پر ویلان انستنس اسپنینگ تری را کرییت میکنه. یعنی میگه ما در اینجا میتونه که ویلان یک ویلان داریم، تنها یک ویلان است. پس بر ویلان یک سویچ بالا میتونه روت شود. پس تمام مسئولیت جلوگیری از لوپ در ویلان یک سویچ چند میگیره؟ سویچ بالا میگیره. اگر به طور مثال ما سویچ ویلان یک هم داشته باشیم، ویلان دو هم داشته باشیم، ویلان سه هم داشته باشیم، درست است نیم؟ پس در ویلان یک سویچ بالا روت میشه، پر ویلان اسپنینگ تری میگنش. برای ویلان دو این سویچ روت میشه، برای ویلان سه این سویچ روت میشه. این میشه پر ویلان اسپنینگ تری. CST نیست که یک سویچ بر کل ویلان متوجه هستین روت شود. این برای هر ویلان جدا جدا انستنس اسپنینگ تری یا دومین اسپنینگ تری یا کینگ اسپنینگ تری چی میشه؟ انتخاب میشه که او هم روت است. برای هر ویلان جدا جدا روت انتخاب میشه. متوجه هستین؟ گونمو هر روت میتونه یک سویچ باشه. روت بریج میتونه یک سویچ باشه و ویلان یک گفته می پورت است، بر ویلان میبخشین سویچ بالا، ویلان دو ای سویچ، بر ویلان سه هم ای سویچ. خب و یا هم میتونیم دوستا که با ویلان یک و ویلان دو و ویلان سه خود همین سویچ بالا رو چی انتخاب بکنیم؟ روت بریج انتخاب بکنیم. روت بریج یعنی کینگ خود اسپنینگ تری انتخاب میشه که برای فعلا چک میکنیم که کی هست. حالا دیفولت کی انتخاب شده. این می انتخاب روت بریج دوستا اتومات خودش سلکت میشه در دیاگرام یا نتورک که شما جور میکنید. باز ما میریم میره خود ما میتونیم تعیین بکنیم که کی باشه کی نباشه. پس حال میریم چک میکنیم کی هست. خب اول اینجا رو چک میکنم، میگم می آدم ای سویچ ای بریج ما هست و هم نیست. یعنی بل نوشته میکنین ما هاست نیمش از W2 میمانم و در ضمن نوشته میکنم که شو کو اسپنینگ تری. فقط یک ویلان ما داریم، یک ویلان داریم و ایام که هست دوستا مود CST نیست بلکه PVST است دیفالت. چه قسم ما چک کرده میتونیم اسپنینگ تری سمری نوشته بکنیم، انتر بکنیم. اینجا نشان میده که مود چی است؟ PVST است نه؟ این PVST مود است. یعنی پر ویلان اسپنینگ تری انتخاب یا سلکشن اینجا صورت میگیره. بنابراین اگر
شو اسپنینگ تری بگوین، میگه که بر ویلن یک ما فعلا دارم اما دیگه ویلن نیست، دیگه ویلن وجود نداره. بر ویلن یک میگه اسپنینگ تری از پروتکل کمپانی آی تریپلی نبال است. دیگه دی قسمت هم گفته شده که خب حال چه قسم بفهمم که این روت است یا روت نیست. اینجا متوجه باشین دوستا، در اینجا معلومات دو دانه معلومات به شما شروع میکنه. یکی روت معلومات است و یکی معلومات خود برج است. چند معلومات است؟ دو معلومات است. یکی معلومات روت برج است، میگه کسی که روت برج است اینی معلومات از او است و اینی هم معلومات خودم است. متوجه هستین؟ خب اینی پایینش باز مربوط پورتایش میشه که بعدا سر از اون میگیم. پورت رولزش از باز دو قسمت، پورت استیت، پورت رولز. پس دی قسمت میگه که اینی معلومات روت برج است، اینی پیریتی روت برج است، اینی مک روت برج است، اینی از پت یا مسیری که ما دیتا از را میگیرم کاستش است و اینی هم از پورت است که ما با روت برج چی دارم؟ کنکشن دارم و اینی هم تایمرای است که روت برج به ما روان کرده. روت برج دیگه مسئولیت کل چیز داره. متوجه هستین؟ بنابراین اینجا گفته شده که روت برج در فست 0 1 ما کنکشن داره. در کدام پورتش؟ فست 0 1. لیبلینگ از زیر آف کردیم. اینجا دفتر ما میفهمیم که در کجا است. شو پورت لیبل میگیم کجاست؟ بالا است یا نه؟ پس میگه روت برج اینی است. در قسمت بین دوستا این را بزرگ میسازم. در قسمت ناشنا میکنیم انیبل روت برج. هاست نیمش روت هم میگنش. نه اسپیس حساب یک چیز روت آیدیش میسنه یکی از خودش است. از خودش است. برج آیدی از خودش است. هاست نیمش از W1 میگیریم. اند نشنا میکنیم شو اسپنینگ تری. حالا میگه که برای ویلن یک دوستا اسپنینگ تری نیبل است. میگه اینی که از پیریتی روت است، اینی مک روت است، اما گفته شده که this bridge is root. اینی خودم چی هستم؟ خودم روت برج هستم. برای کی؟ برای ویلن یک روت برج هستم. متوجه هستین؟ و اینی هم میگه تایمرایی که من استفاده میکنم. بنابراین میفهمین که میبینین که مک روت برج که مک از دیگه یک چیز است، چون این مک خودش است، این مک روت است، پس این معلومات خودش است. یا معلومات خودش است یا معلومات خودش است. چرا؟ بخاطر خودش دیگه روت است. متوجه هستین؟ اما این می معلومات باز پیش دیگه سوچام است. پیش از هم بین اون معلومات پیش از هم می باشه. متوجه هستین؟ از روت دیگه گرفته انیبل configuration terminal هاست نیمش از W3 باشه end و show spanning tree انتر میکنین. است یا نیست؟ همون مک C64C. متوجه هستین؟ همون مک است. و یا میگه که در فاز 01 ما روت برج چی داره؟ کنکشن داره. این دینی پورتکش ارتباط داره. اینی سوچک است. متوجه هستین؟ پس در CST یک سویچ دوستا در وسط دیاگرام یا نتورک روت برج انتخاب میشه. در PVST یک سویچ بر یک ویلن روت برج سلکشن یا انتخاب میشه. به این شکل در PVST پلاس، به این شکل در RSTP که ما در این کلاس میخونیم. باز MST بحثای کلاس بعدی است که در اونجا باز قاعده فرق میکنیم. اونجا باز بحثش میکنیم. باز او پر ویلن نیست. در MST پر ویلن نیست اسپنینگ تری. اما در PVST در RSTP که هست اسپنینگ تری پر ویلن است. در MST پر نتورک است. پر نتورک انستنس اسپنینگ تری صورت میگیره. متوجه هستین؟ پر ویلن اونجا نیست. خب حالا خوی روت برج فهمیدیم که کی است. پس بران رولز دیگه چی گفته؟ گفته اینجا ما یک روت پورت داریم پر نان روت برج. به هر اینا شدن دوستا، پس روت شد. من اینجا نام نشنا میکنم. خوب متوجه شین. اینی که هست روت چی میشه؟ روت برج میشه. صحیح است نه؟ اینی چی میشه؟ اینی نان روت برج قرار میگیره. ایام نان روت برج است و ایام نان روت برج قرار میگیره. خب ایده داره نان روت برج. الان میگه نان روت برج ها که هستن یک چی دارن؟ روت پورت دارن. یک چی می داشته باشن؟ روت پورت می داشته باشن. اینو چه قسم چک کنیم؟ این قسمت شو اسپنینگ تری بگیم. اینجا نشانتان میده. روت پورت. فاز 01 چی است؟ فاز 01 روت پورت است. روت پورت کدام پورت را میگن؟ دوستا روت پورت را میگن که نیارست تو روت برج باشه. نظر به کاست. نظر به کاست خود نزدیکترین پت یا مسیر وکی داشته باشه با روت برج داشته باشه.
خب بعدا در سکشنش میم که پسیلان اید پورت و اید پورت اردوشان نظر به کاست سیم هستن. کاست های اسپانینگ تری دوستا متفاوت است دیگه. اینجا کاستش فکر کنم آوردیم آخر است و باز او را باز میخوانیم دوستا، درست است؟ باز ما براتون میگم چه قسم است. دیگه نظر به کاست تعیین میکنه. حالا فاسی تنت است، کاست فاسی تنت که است 19 است. چند است؟ 19 است. از پورت بالا هم 19 است، از پورت پایین هم چی است؟ 19 است. دو پورت سیم هستند دیگه، فاست است. اما اسپانینگ تری اینی پورت انتخاب کرده. متوجه هستین؟ این پورت انتخاب کرده. بعضی میم که چرا این انتخاب کرده. و دی هم یک چی داریم؟ یک رود پورت وجود داره. پس میگه فاست صفر یک چی است؟ رود پورت است. متوجه هستین؟ دیگهش باز متفاوت است. دیگه قاعده سیومی گفته there is one designated port per segment چی؟ یک چی داریم دوستا؟ designated port داریم در این قسمت. در CST البته پر سگمنت انتخاب میشه و در اسپانینگ تری هم در هر سگمنت یک چی وجود داره؟ designated port وجود داره. یعنی اینی بخش که میشه دوستا یک سگمنت میشه، یک بخش میشه. پس در این یک سگمنتش یک چی در نظر گرفته میشه؟ یک designated port در نظر گرفته میشه. سکن دوستا ما از خود رود بریج در نظر میگیریم. در رود بریج تمام پورتاش چی است؟ designated port است. پس designated port هم میگن پورتی است که نزدیک بر رود بریج باشه و از او BPDU جنریت شود. BPDU چی است؟ BPDU یک ترافیکی است که او را رود بریج اکسچنج کرده میره، فوروارد کرده میره. متوجه هستین؟ یک نوع فریم است و نام BPDU یادش میکنن. پس میگم designated port پورتی است که نزدیک بر رود بریج باشه و از او BPDU چی شود؟ فوروارد شود یا بیرون شود. متوجه هستین؟ میتونه که کانکشن مستقیم با خود رود بریج داشته باشه، میتونه کانکشن مستقیمش با رود بریج نداشته باشه. اینجا هم designated پورت داریم. متوجه هستین؟ اما پورتی است که فعال است و از این BPDU چی میشه؟ فوروارد شده میره، بیرون شده میره. و در قسمت اینجا designated پورت نداره. فقط اینجا کلش designated پورت است چون رود بریج است، در خودش ارتباط داره و BPDU از خودش جنریت میشه و این هم دو پورت designated پورت شده بخاطر که BPDU را از اینکه میگیره باز از این پورت خود پس بیرونش میکنه. متوجه هستین؟ از این پورت بخورد و این پورت ها از این باز دیگه استیت داره که پایین میریم که کدام رولز دارن. و دیگه گفته شده که نان designated پورت که است پورت های باقی مانده که میمونه کلش alternate پورت میشه. پس اینا پورت های باقی مانده از اینا کلش چی است؟ alternate پورت است. که اینجا متوجه میباشین دوستا از این کل پورت هایش چون با خود رود بریج ارتباط مستقیم داره کلش designated پورت شد. درست است؟ که از این BPDU مبرایه، یعنی ترافیک خود اسپانینگ تری مبرایه که خود رود بریج رو دیگه جنریت میکنه. و اینی هم دوستا چون اینی دو پورتش دوستا designated پورت میشه. درست است؟ که از این دو پورت BPDU روان میکنه، اما این سوچک نمیتونه که دو پورت خود عقب بکنه. دو پورت از این بلاک میشه که متوقی یک پورت از این هم روت است. پورت را میگن که نزدیکترین راه را با رود بریج داشته باشه. درست است؟ نه نزدیک به رود بریج شود و از او BPDU ریسیو شود. از او BPDU چی شود؟ گرفته شود. پس از این پورت BPDU گرفته میشه. متوجه هستین؟ و از این پورت هم BPDU گرفته میشه. پس اینا چی شدن؟ رود پورت شدن. دیگه در یک نان رود بریج دوستا یک دونه رود پورت می باشه، چند دونه رود پورت نمی باشه. اگر اینی پورت هم رود پورت شود خب باز هم لوک میشه. متوجه هستین؟ دیگه باقی ماندهش بلاک میمونه. اینی پورت هم باید بلاک شود و این که designated شد این رود شدن نمیتونه، چون اگر این رود شود پورت اپ میشه. وقتی که اپ شد ترافیک به این شکل که آمد از اینجا پس میره، از اینجا پس بالا میره، باز لوپ میشه. متوجه هستین؟ به خاطر این را بلاک میکنه دوشه. یا در alternate state یا بلاک میره. دیگه در اصل دوستا که هست فیزیکال نتورک شما به این شکل می باشه، اما اسپانینگ تری لاجیکی که جورش میکنه به این شکل جور میکنه. اینی میگه اینی دوتام نیست، اینی پورت بالام نیست، اینی پورت پایینم نیست. پیش اسپانینگ تری به این شکل می باشه، اما فیزیکال پیش شما قسمی که اول دیدید به اون شکل است که اسپانینگ تری این تو جورش میکنه که از لوپش جلوگیری میکنه که اینجا میگه لوپ باید ایجاد نشه. متوجه هستین به این موضوع؟ بخواین پیش میریم موضوع بعدی دوستا اسپانینگ تری رود بریج سلکشن است. ما قاعده و قانون ندیدیم، درست هستیم؟ حال بحث رزی است که رود بریج چه قسم سلکت میشه.
و در ضمن پورتا رو هم باز چک میکنه که پورتا هم چه قسم سلکت میشه. گفته شده رود برج توسط فریم بی پی دیو انتخاب میشه که به نام برج پروتکل دیتا یونیت یادش میکنم. خب این چگونه یک فریم است؟ گفته فریم است که دوستا سند میشه از طرف خود رود برجی را سند میکنه هر 2 سکند بعد که اینجا تایمش هم میگه دوستا. در خود رود برج بین نشته بکنین که شو اسپنینگ تری انتر بکنین، اینجا میگه که اینی هلو تایم هم که از چقدر است 2 سکند بعد است. یعنی هلو تایم هم به این معنی که 2 سکند بعد، یعنی ما 2 سکند بعد چی جنریت کرده میریم؟ بی پی دیو جنریت کرده میریم. 2 سکند بعد بی پی دیو جنریت میکنه به یا میگه که من اینا الایف هستم، زنده هستم. متوجه هستین؟ کینگ خودم معرفی میکنه. بعد از او اینجا گفته شده که اینجا ضرورت داریم دوستا required to determine and maintain spanning tree. چرا این کار هم میکنه؟ بی پی دی را 2 سکند بعد جنریت میکنه بخاطر که دوستا همو استیت خود اسپنینگ تری که جور شده سلکشن شده او را مینتین بکنه و در ضمن دیگه نن رود برج ها بفهمن که اینجا اسپنینگ تری رود وجود داره، ما دیگه به سلکشن رود برج ضرورت نداریم. اگر امی بی پی دی را دوستا دینی پورتا شما بلاک بکنین، دینی پورتا ازی بگو بی پی دی روان نکن، یک بی پی دی روان نکنه دیگه اینی دو سویچ بین خود انتخابات میکنن و دیگه کینگ خود انتخاب میکنن، رود برج خود بین خود انتخاب میکنن. یکیش باز چی میشه؟ رود میشه. اگر این بی پی دی برشان برای سوچای پایین خود روان نکنه. متوجه هستین؟ حالا شما اگر سر صدا از رئیس جمهورتان نباشه آوازه میشه که مرده، که مرده خود افتن انتخابات میکنن، نه که یک رئیس جمهور دیگه باید باشه. به این خاطر در قسمت اسپنینگ تری هم به این یک شکل است. و در ضمن وقتی که میگه رود برج انتخاب میشه توسط خود فریم بی پی دیو انتخاب میشه که داخل فریم بی پی دیو یک فیلد است به نام برج آیدی. بی پی دیو از خود یک فریم است، چندین فیلد داره، فیلداش بسیار زیاد است. باز یک فیلد کوچکش است به نام برج آیدی که توسط اینمی فیلد برج آیدی اینا رود برج خود چی میکنن؟ انتخاب میکنن. فکر بکنین که اینجا امید شنا آوردیم عکسش به شکل یک فریم است، فریم های بسیار متفاوت داره به شکل، درست است نی؟ یعنی یک بخشکش به نام چی یاد میکنن؟ به نام برج آیدی یاد میکنن که توسط اینما بخشک برج آیدی ازی رود برج چی میشه؟ انتخاب یا سلکشن میشه. حالا داخل از این برج آیدی چی است؟ داخل برج آیدی دوستا دو فیلد می باشه. یکی برج پیریتی است. برج پیریتی دوستا این چک ما چک میکردیم در شو اسپنینگ تری بگین اینجا میگه اینی برج پیریتی است، این پیریتی ازی است، این پیریتی ازی است. یاد اینی قسمت بین دوستا بهتر میفهمید. انیبل نوشته میکنم شو اسپنینگ تری دی قسمت متوجه است. اینی میگه پیریتی روت است و اینی هم پیریتی ما است. این را میگن برج پیریتی که در برج آیدی اینمی فیلد می باشه. یک فیلد چی است؟ فیلد دومیش چی است؟ فیلد دومیش گفتم مک است. فیلد دومیش چی می باشه؟ مک آدرس می باشه. و سیم ایجا ناوردیم، سیم هم دوستا سیستم اکستنشن آیدی است که سیستم اکستنشن آیدی باز جمع چی میشه؟ پیریتی میشه. جمع پیریتی میشه. اینجا متوجه باشید. اینجا میگه که مثلا پیریتی مک است 32768 است. اینجا نشته کردیم که دیفولت که 32768 است. شما از صفر میتونین برای پیریتی انتخاب بکنین تا 61440. متوجه هستین؟ از صفر انتخاب میشه. دیفولتش چند است؟ 32768. پس گفته است پیریتی مک است 32768 است. اما جمع چی میشه؟ سیستم اکستنشن آیدی میشه. جمع سیستم اکستنشن آیدی میشه. سیستم اکستنشن آیدی از چند است؟ یک است. چرا سیستم اکستنشن آیدی یک است؟ مصطفی؟ ویلن یک است. اینال سیستم اکستنشن آیدی منظورش از ویلن نمبر است. سیستم اکستنشن آیدی منظورش از چی است؟ ویلن نمبر است. اینال ویلن یک باشه جمع یک میشه. ویلن 3 باشه جمع 3 میشه. ویلن 10 باشه جمع 10 میشه. پس پیریتی در اصل 32768 از جمع یک 32769. یکی پیریتی شد، سیستم اکستنشن آیدی شد و دیگه چی میشه؟ مک آدرس میشه. اما دوستان متوجه باشین که برای خود ویلن یک پیریتی 32768 سیم است با کل سوچا و سیستم اکستنشن آیدی هم سیم است چون کلش برای ویلن یک است دیگه. کلش یک میه. پس
از کلش دوستا پریتیش 32768 جمع 1 میشه 32769. پس در قدم اول پریتی را به خاطر رود برج میبینه داخل خود برجوید. اول خب میگین تکنیکی دوستا جایی که از پیش سوال میشه برجویدی است. باز داخل برجویدی سیستم اکستنشنیتی پریتی و مک است که اولا کلکتیو پریتی و سیستم اکستنشنیتی را چک میکنه. یعنی اول پریتی اولیت داره در انتخاب رود برج. اگر پریتی سیم شد در کل برجا یا سوچا پریتی سیم بود بعد از اون میره سر لاوست مک آدرس. اولا لاوست چی را چک میکنه؟ پریتی را. پریتی خود سیم است. باز در قدم دوم لاوست چی را میبینه؟ نمبر مک آدرس را میبینه. هزار کسی که مکش چی باشه؟ لاوست باشه. حال چه قسم را انتخاب میکنه لاوست مک دوستا؟ لاوست مک از این فیلد ابتداییش چک میکنه. میگه این چند است؟ 00 است. از رود برج چند است؟ از یم 00 است. پس میگه سیم است. باز پیش میره. این دی زیروس این چند است؟ این 00 است. این پایین شد یا نشد؟ خود تا این قسمت 00 یا 00 سیم. اما این 00 است اما این دی 0 است. متوجه هستین؟ این تقریبا چند واحد از این که چی میشه؟ اضافه میشه، افزود میشه. اینجا که با ماکسیمم شد اما بلاک اول دیگه در بلاک دیگه را چک نمیکنه. دیگه بیا از این بالا خب بیا از اون میره. متوجه هستین به این موضوع؟ پس این لاوسترین مک داره. کدام سویچ؟ این سویچ. اینی مکش است. لاوسترین مک داره. پس لاوسترین مک داره رود برج انتخاب میشه. پس ما دوستا کپی میکنم مکش. در این قسمت پیستش میکنم. اینی مکزی است و در این قسمت که میبینی مکزی است. این دوستا سیستم مکش است. خب سوچا که هست پر پورت مک ندارن. یک دونه مک دارن گروه سیستم مک است. بس دیگه مک نمیداشته باشن. مالتیلر سوچا که هستن باز پر پورت خودم مک میگیرن. شو اسپانینگ تری اینی هم مک آدرس ازی است. کپیش میکنین دیگه در قسمت هم کنترل وی پیستش میکنین. متوجه هستین؟ مکزی ای مکزی ای مکزی. پس در اصل دوستا اینجا دو سلکشن انتخاب میشن. یکی لاوسترین پریتی بعد از پریتی مک آدرس رود برج انتخاب میشه. اما رود برج که است موان اول موان دوم خود انتخاب میکنه. مثل که در ریاست جمهوری موان اول موان دوم انتخاب میشه یا منو کارا میکنه. پس میگم موان اولم کی است؟ موان اولم میگه کسی است که بعد از ما مکش پایین تر است. بعد از ما مکش چی است؟ مکش پایین تر است و پورتای از او هم اپ میمونه. رود برج کل پورتش اپ میشه. موان اول هم میگه کل پورتاش اپ میشه. فقط اون پورتش که ضرورت است که لوپ ایجاد نکنه اون پورتش بلاک میشه. پس اینی نظر به مک ای دو نفره چک بکنین. از این 00 ای است از این 00 دی است. 00 ای بزرگ است یا 00 دی؟ ای بزرگ میشه نه؟ ای بزرگ میشه. پس اینی کوچک است. پس این کوچک است این مونیت دوم میگیره. مونیت اول میگیره. پس مونیت اول گرفت پورتاش اپ میاد. اگر دوستا چک بکنین ایرا بعدا رو بر شما چک میکنم. اگر برم ایرا سکندری رود بسازم یعنی ایرا مون اول بسازم پس اینی پورتای ازی باز اپ میشه اینی پورتای ازی بلاک میشه. ایرا خودش اتومات انتخاب میکنه. ما باز سلکشن را میکنیم. این انتخاب دیفولت خودش است که را نظر به مک خودش انتخاب کرده. باز ما میریم ایرا چنج میریم. بس بعدی میاد اینا کلش چنج میکنیم. متوجه هستین؟ خب این خب دیفولتش بود. درست است؟ بس بعدی پورت استیتش هست. در اینجا دوستا بین دوستا در قسمت ما نشته کردیم شو اسپانینگ تری. اینجا ببینین چی وجود داره. یکی خود انترفیس است، یکی پورت رولز است، یکی پورت استیت است. متوجه هستین؟ دیگه پورت کاست است، پورت پریتی است و تایپ پورت است. این استپ استپ میخونیم. پس درس بعدی ما شما سر پورت استیت است. میریم اینی استیت از اینجا میخونیم. میبینید اینجا یک استیت است. در قسمت بین اسپانینگ تری بگوین. اینجا دیگه استیت است و در قسمت هم اسپانینگ تری استیت اینجا موجود داره. اینا چی معنا میده؟ حالا میگه دوستا که اسپانینگ تری که از چند پورت استیت داره. یعنی پورتش در چند حالت میباشه. یعنی پورتاش حالت اولش که از دیسیبل استیت است. حالت اول چی میباشه؟ پورت در دیسیبل استیت میباشه. دیسیبل استیت دوستا استیت است که اسپانینگ تری توپولوژی بیلد نشده در پورت. یعنی ریدندنسی در پورت چک نشده. یعنی اسپانینگ تری دیگه سلیپ است و شاید پورت هم بلاک باشه، شاید پورت هم داون باشه، شاید در پورت هیچ
اما کیبل پلاک نشده باشه. این در دیسیبل استیت میشه. وقتی که شما ریدندنسی ایجاد میکنین، چندین کیبل از یک سویچ با یک سویچ دیگه پلاک میکنین، اینجا اسپنینگ تری از سلیپ بیدار میشه. وقتی که بیدار شد اتومات پورت در کجا میبره؟ در بلاکینگ استیت میبره. پورت در کجا میره؟ در بلاکینگ استیت میره. در بلاکینگ استیت خود دوستا در اینجا فقط گفته port that is only allowed to receive the BPDU cannot send اینجا دوستا منظورش از چی است؟ اینجا اشتباه شده. فقط اینجا دیتکشن لوپ ایجاد میشه. خود سویچ یا رود بریج یا خود پروتکل اسپنینگ تری دیتکت میکنه که اینجا لوپ ایجاد میشه. اینجا لوپ ایجاد میشه، تمام پورتای خود چی میکنه؟ بلاک میکنه. پورتای خود بلاک میکنه و بی پی دیو چیزی نی سند میشه نه ریسیو میشه. پورتا دا بلاک میمونه. کلشان دا ویتینگ استیت هستن و هیچ بینشان بی پی دیو سند ریسیو نمیشه. اینی متن اولش اشتباه شده که نشته کده port that is only allowed to receive BPDU ریسیو نمیکنه، فقط دیتکت میکنه که اینجا لوپ ایجاد میشه و BPDU نه سند میشه نه BPDU ریسیو میشه در حالا. متوجه هستین؟ BPDU اکسچنج نمیشه. دا بلاک میره دا اینی قسمت سعی کنین وقتی که ناوی را اپ بکنین. ما دو سوچ دیگر را بانم. اینجا اول که از دا بلاک استیت است. اول که بلاک دا منظور از بلاک استیت که است. ما دا چی داشتیم بلاک استیت؟ دا مکسیج که میرفت نه؟ تایمر مکسیج که میرفت. دا مکسیج که میرفت آل رفته در لیسنینگ لرنینگ. اون سرخ که باشه دا بلاک است. باز اون سه کنید پورتاکایش رنج که میشه باز دا لیسنینگ لرنینگ خود میره نه؟ این حالا دا فرسلی وقتی که دا بلاک می باشه اولا ابتداً در ابتدا بازی بی پی دیو سند ریسیو نمیکنه. باز وقتی که ای در مکسیج میره، یعنی بعد از اون مثلا پورتا میکشی مندازی پورتا بلاک میشه کلش اسپنینگ تری بلاک میکنه. اونو باز 20 سکند تکو در بر میگیره باز اونجا بی پی دیو ریسیو میکنه. دو بلاک استیت ریسیو میکنه. در ابتدا ریسیو نمیکنه نه. فقط در ابتدا وقتی دیتکت میکنه در ابتدا. منظور ما از ابتدایی است. ما خود این پیک باز کردیم او از منظور ما این بود که بالا را بکشیم بندازیم. اونجا باز ما بلاکینگ استیت داریم، پورتا بلاک میشه. او بلاکینگ استیت مدتش 20 سکند است. نه که در 20 سکند بی پی دیو میگیره، اون بی پی دیو نمیده. اما در فرست لیک است وقتی که بالا را بلاک میکنی کل پورتا خود بلاک میکنه. میگه اینجا لوپ است. اینجا لوپ کریت میشه. پورتا بلاک میشه باز اینجا نه بی پی دیو سند میشه، بی پی دیو ریسیو میشه. باز بعد از او اتومات پورتا در لیسنینگ لرنینگ میبره استیت بعدی میاد. باز دو قسمت بی پی دیو سند ریسیو شده میتونه. این حالا میره اتومات در لیسنینگ. در لیسنینگ رفت گفته port that is allowed to send and receive چی میکنه؟ بی پی دیو. در لیسنینگ و لرنینگ خود بازی کار انجام میده. اما تفاوت چی است؟ گفته دیتا را باز اینجا سند ریسیو کرده نمیتونه. در ضمن در لیسنینگ که میره، در لیسنینگ هم دوستا سند ریسیو بی پی دیو میکنه و باز هم دیتا را دوستا سند ریسیو کرده نمیتونه. اما تفاوتی است که در لرنینگ که می باشه فقط بی پی دیو لرن میکنه. در لیسنینگ که می بالا از بی پی دیو لرن میکنه در لرنینگ خود مکتبل خودم جور میکنه. اما در لیسنینگ باز مکتبل کریت نمیشه. فقط مدتی که داره بی پی دیو را میگیره و بی پی دیو خودم میده. یک اکسچنج بین سوچا صورت میگیره. از لیسنینگ که میبره در لرنینگ، باز در لرنینگ چی میشه؟ این مکتبل خود جور میکنه. میفهمه که طرف کدام سوچ است در کدام پورتم است، این طرف کدام سوچ است در کدام پورتم است، این طرف کدام سوچ است در کدام پورتم است. اینجا مکتبل خود بلد میکنه. بعد از اینکه مکتبل خود بلد کرد و فهمید که روت کی است، متوجه هستین؟ رود بریج هم اینجا سلکشن میشه. رود خود شناختن، پورتا اپ مان، رود بریج برش گفت کدام پورتا را اپ کدام پورتا را بلاک و رولز کلش دن شد. بعد از اون باز اتومات پورتا را در کجا میبرن؟ در فارواردینگ استیت میبرن. گم خبرتان نماند دوستان. استیت اول کدام استیت است؟ دیسیبل استیت است. که دیسیبل استیت یعنی اسپنینگ تری نیست. باز چی میره؟ بلاکینگ استیت. اسپنینگ تری چی میشه؟ دیتکت میشه. خب این حالا دوستان در فرست لیک است بی دیو نیستن میشه نه ریسیو میشه که مدتش immediately است. این بسیار تیز است در فرست لیک.
رنگ هم داره؟ رنگ هم داره. در بلاکینگ استیت که می باشه سرخ می باشه، پورتاش سرخ میشه. در بعد از او در دیسیبل که باشه رنگ نداره دیگه، بلانکینگ نمیکنه. باز در ای که وقتی که توپولوژیش بیلد میشه، بازی از خود دوستا اصلا بلاکینگ استیت فرستلی که است ایمیدیتلی است. هم بلاکش که میکنی دفعتا بلاک میره، زود که پس خدا در لیسنینگ و لرنینگ استیت خود میبره. اما در توپولوژی که بیلد میشه بعدها در خود توپولوژی اگه کدام چنجز بیاری، باز در بلاکینگ که میره مدتش چقدر است؟ 20 سکند است. چقدر می باشه؟ 20 سکند. که باز در 20 سکند وقتی که میره، در 20 سکند ویتینگ تایم میره، اونجا ویدیو میگیره، ویدیو ریسیو کرده میتونه. اما دیتا را با سند ریسیو کرده نمیتونه، ویدیو سند هم کرده نمیتونه، فقط ویدیو میگیره. و اینجا گفته پارت چی میشه؟ پارت اسپانینگ تری میشه. فرستلی در listening state، در listening state دوستا گفته که پورت allow to send and receive ویدیو هم سند میکنه، هم ریسیو میکنه. متوجه هستین؟ اما دیتا را سند ریسیو کرده نمیتونه. که مدت از این دوستا 15 سکند است. چقدر است مدتش؟ 15 سکند است. البته ما اینی بحثی را که میکنم این مربوط پیویستی میشه. مربوط چی میشه؟ این تایمرها مربوط پیویستی میشه. از STP تایمش فرق میکنه، از MST تایمش فرق میکنه. متوجه هستین؟ چیز دیگه است. این تایمرها را که میگن مربوط چی است؟ مربوط پیویستی است. پس از پیویستی بلاکینگ استیت 20 سکند میایه، لرنینگ 15 سکند میایه. متوجه هستین؟ فقط ویدیو اکسچنج میشه بینشان. و در لرنینگ 15 سکند لرنینگ میشه که ویدیو هم سند میشه، هم ریسیو میشه و مکتبل هم جور میشه و رود بریج هم سلکشن میشه، پورت هم انتخاب میشه. و امیدیتلی تایم فوری که از در فارواردینگ است. فارواردینگ باز تایم نداره دیگه، هم فارواردینگ میمونه، یعنی دیتا فاروارد شده میره. متوجه هستین که هم ویدیو دیگه سند ریسیو میشه در فارواردینگ و هم دیتا سند ریسیو شده میره. و از لیسنینگ و لرنینگ که از دوستا پورت امو بلانکینگ یا فلاشینگ خود پورتش که از اورنج است، در بلاکینگ رد میشه. دیگه در فارواردینگ که از باز گرین است، رنگش گرین میشه. حال سر تایمرایش میریم دوستا که اینجا چند تایم ما شما دیدیم. متوجه بودین؟ دی قسمت وقتی که نوشته میکنین کنترل شیفت 6 یعنی بل شو اسپنینگ تری انتر میکنین، اینجا تایمر کار نشان میده. اینی تایم ها چی هستن؟ خب تایم اول که آمده دوستا به نام هلو تایمر، گفته 2 سکند است. اینمی هلو تایمر 2 سکند که از دوستا سند ویدیو را نشان میده که بعد از 2 سکند بعد میگم ما ویدیو چی میکنم؟ سند میکنم. و ای در رود بریجی کار میشه و در نان رود بریج ها هم ویت میکنن برای ریسیو چی؟ برای ریسیو ویدیو در مدت اونمو 2 سکند نشته میکنین شو اسپنینگ تری. متوجه هستین؟ یا میگه که ما چی استفاده میکنیم؟ 2 سکند استفاده میکنیم. 2 سکند میگه با معلومات رود بریج چی داریم؟ ویت داریم که همین رود بریج باید معلومات خود 2 سکند بعد به ما تحت فریم ویدیو چی باید بکنه؟ روان باید بکنه. که معلومات خود ایجا باز او روان میکنه، اینا میفهمن که اینا منتن میشه دیگه. متوجه هستین اسپنینگ تری؟ اگر 2 سکند بعد روان نکرد یا میفهمن که ویدیو چی شد؟ گان شد، لفت دیگه، از بین رفت، یا سوخت یا پورتا برآمد، کدام کار شده دیگه. این اسپنینگ تری دیگه جواب نمیده، رود بریج میبخشین جواب نمیده. باز اینا تایم دیگه استفاده میکنن به نام مکسیج. تایم مکسیج نان رود بریج انتخاب میکنن. باز مکسیج دوستا تایمی را میگن که نان رود بریج ها ویت میکنه برای ریسیو ویدیو رود بریج. مکسیج کدام تایمی را میگن؟ تایمی را میگن که نان رود بریج ها ویت میکنن، منتظر میشنن. به چی منتظر میشنن؟ به ویدیو که از طرف رود بریج برشان جنریت میشه. این رود بریج 2 سکند بعد ویدیو دیگه روان نکرد، یا پس تا 20 سکند دیگه هم رود بریج دیگه سلکت نمیکنن، فقط منتظر میشنن. میگه شاید در پورتش کانکشن ایجاد شده باشه، شاید اونجا ترافیک یوزرها زیاد باشه، ویدیو اکسچنج شده نتونه، شاید کدام کسی که بالا نو کشیده باشه پس بندازه. متوجه هستین؟ تا این مدت زمان اینا باز ویدیو خود یعنی رود بریج خود چنج نمیکنن. دلایل بسیار زیاد بوده میتونه. باز مکسیج که پوره شد، باز اینا دوباره میرن چی انتخاب میکنن؟ رود بریج سلکشن میکنن دیگه، باز رود بریج خود انتخاب میکنن. تایم دیگه دوستا اینجا میبینین به نام فارواردینگ دیلی. چند سکند گفته؟ 15 سکند. اینی فارواردینگ دیلی که از دوستا تایم لیسنینگ و لرنینگ جدا نشان میده. یعنی فارواردینگ دیلی تایم لیسنینگ و لرنینگ چقدر است؟
فورواردینگ دیلی میگه تایم لیسنینگ 15 سکند و لرنینگ هم چند است 15 سکند است. این نشان میده چه قسم یعنی فورواردینگ دیلی تعیین میکنه. سیکنین فورواردینگ دیلی به این شکل تعیین میکنه، میگه 15 سکند است نه، یعنی لیسنینگ ما 15 سکند است. از یک میرم سکند اول، سکند دو، سکند سه، سکند چهار، سکند پنج، به این شکل 6 7 8 9 بالاخره چند میشه 15 سکند میشه. این شد چی؟ تایم لیسنینگ. از لرنینگ که ما فورواردش میکنه پس به این طرف، پس دوباره شروع میکنه از 15 به این شکل 14، پس میاد طرف 19 طرف 9 8 7 6 5 4 3 2 1 صفر شد. از لیسنینگ لرنینگ ختم شد. به این خاطر نامش فورواردینگ دیلی میگن که از یک صفر حساب میکن تا 15 میره، از 15 پس میاد طرف یک، از 1 تا 15 لیسنینگ، از 15 تا 1 پس لرنینگ میشه. بله که باز مجموعش حساب کنی چند میشه 30 سکند. یعنی مجموعه لیسنینگ و لرنینگ 30 سکند است که به نام چی یادش میکنه؟ فورواردینگ دیلی یک تایمش میگه، یکش میگه یا امو اردوش است، یکش میگه که از لیسنینگ میره طرف 15 سکند، باز پس از طرف از لرنینگ حساب میکنه تا صفر خودم میسازه. توجه این فورواردینگ دیلیش است. دیگه ایجینگ تایم که از دوستا ایجینگ تایم خود نان برج انتخاب میکنن، میگه ایجینگ تایم تایمی است که بعد از میگه 20 سکند بعد باز انفورمیشن خود رود برج ما چی میکنیم؟ فلش میکنیم یا پاک میکنیم. اینجا خرود برج برش میگه هلو تایم میگه 20 سکند، 2 سکند انتخاب کن، مکسیج اوید به مکو 20 سکند و فوروارد دیلیت اونم چقدر باشه 15 سکند. باز نان برج که از دوستا یک ایجینگ تایم استفاده میکنه، میگه پس ایجینگ تایم ما چقدر شده؟ 20 سکند شده. یعنی 20 سکند بعد باز ما تو گفتی 20 سکند رود برج میگه که ویت کو بر بی پی دیو ما باز میگه 20 سکند بعد ما معلوماتم پاک میکنه. ایجینگ تایم ایمان رو میده، یعنی 20 سکند بعد معلومات چی میشه؟ معلومات پاک میشه. در صورت گروان نکنه. مکسیج تایم ویتینگ است، ایجینگ تایم تایم است که فلش میکنه، معلومات رود برج پاک میکنه. توجه هستین؟ به این خاطر و اینجا هم گفته شده you must modify time on root bridge و تایمر هم در کجا چنج میکنین؟ در root bridge چنج کرده میتونین، بس دیگه جای چنج نمیشه. مشکلی بس کماندکایش رو کار نمیکنه به این خاطر این را باز چنج میکنین، بس بعدی از باز میاد. خب این را باید اول میدادم، میماندیم این لکچره که کاستا را میفهمیدیم. الان موضوع دوستای نمی چون ما میریم سر پورت سلکشن کلش نظر با کاست چه صورت میگیره. این قسمت متوجه باشین یکی پورت استیت بود که استیتا را خواندیم، فورواردینگ استیت اینا است باشین که میرم پرکتیک براتون یک دفعه نشان بدم پورت استیتایش. پس متوجه شین دوستا ما در این قسمت میم اینجا خود اسپنینگ تری گفته روان استیم نه. اسپنینگ تری پورت ها یک پورت روت است، دو پورت دیزیگنیت است، یک پورت هم الترنت یا بلاک است. پس استیت متوجه باشین از روت هم فورواردینگ است FWD و دیزیگنیت هم در حالت فوروارد وجود داره، یعنی در روت هم دیتا میره و میاد، در دیزیگنیت هم دیتا میره و میاد، هم به ویدیو میره و میاد. اما در الترنت پورت دوستا گفته بودیم پیشتر که یک پورت دیگه است الترنت پورت است. در الترنت پورت که است استیت چی است؟ بلاک است، یعنی دیگه دی نی ویدیو سند میشه نی ریسیف میشه. متوجه هستین؟ میبخشین در بلاک استیت که است، در بلاک استیت ویدیو ریسیف میشه اما سند نمیشه. ویدیو ریسیف میشه از این قسمت در بلاکینگ استیت که باشه. پس بنابراین دوستا در این قسمت که هست ما میریم امی استیتا رو چک میکنم. ما پورت از را میکشم، اینی پورتک هم میکشم، این پورتک کشیدم. اول در کجا رفت؟ رود بریج در لیسنینگ رفته، 15 سکند در پر میگیره. باز در کجا میره؟ در لرنینگ میره، لارای توجه هستین LRN دیگه 15 سکند در لرنینگ می باشه. حالا از لرنینگ مبرای در کجا میره؟ در فورواردینگ میره. در فورواردینگ رفت رنگش چنج میشه. در کجا رفت؟ در فورواردینگ استیت رفت. دیسیبل استیت خشونه میشه و بلاک استیت هم که هست فرستلی وقتی که شما که بالا پلاک میکنین او هم نشانده میشه، او هم بسیار تیز است. متوجه هستین؟ و
استیتش هم میتونین در بلاک ببینین. پورتی که بلاک باشه اونجا ببخشین پورتی که الترنت باشه در رولز الترنت شما میتونین اینجا ببینین. مثلا در این قسمت دوستان، در قسمت وقتی که من پیشتر هم با شما شو کردم، زمانی که نشنا میکنین شو اسپنینگ تری اینجا نشانت میده. این بلاک پورت است که اینی پورتایی که الترنت هستن و استیتشان دوستان رولزشان الترنت است، رولز الترنت است. اینجا یک رولز پورت داریم، رولز الترنت است. استیت چی میه؟ بلاک میه. وقتی که استیت بلاک شد بی پی دیو دوستا ریسیو میکنه اما بی دیو سن نمیکنه. پس این پورتاکا از این طرف بی پی دیو میگیره و بی پی دیو با سن کرده نمیتونه، بی پی دیو سن نمیکنه. متوجه هستین؟ به این خاطر دیگه اینی پورت کاست ها را اینا دارن. هر پورت نظر به اسپید خود کاستش چی است؟ متفاوت کاست استفاده میکنین اینا. بنابراین دوستان در این قسمت گفته شده که بندویت 10 MB که اینترنت میشه کاستش چقدر است؟ 100 است. این دیفولت است دوستان، درست است؟ کدام فرمول خاص نداره، به می شکل انتخاب شده کاست ازی ایره چنجز هم آورده نمیتونین. و در ضمن از فاست اینترنت که است 100 MB میشه او چقدر است؟ 19 است. پس فعلا ما کل پورتای ما که است فاست اینترنت است. پورتای ما چی است؟ فاست اینترنت است. نه این قسمت پورت نمبرش شو میکنم، کلش فاست است. پس فاست است کاستاشون چی میشه؟ 19 و 19 میشه. کاستا 19 است. وقتی که میگه بندویت 1000 MB شد یعنی 1 GB شد، کاست چقدر میشه؟ 4 میشه. وقتی که رفت دوستا در 10 GB 10000 MBPS باز کاست چی میشه؟ 2 میشه. و از 10000 MBPS بالا بگیری کلش 1 است دیگه. از 10000 MB بالا کلش چی میشه؟ 1 میشه. یعنی 40 گیگ و 100 گیگ و اینا کلشون کاستایشون 1 است. خب دیگه این موضوع کاست است که از اینی کاستا انتخاب کرده اینا پورتای خود سلکشن میکنن. دیگه گفته شده که خود پورت هم که سلکت میشه ما اینجا پورتا رو انتخاب کردیم دوستا. پیشتر هم بر شما بحث کردم. اینی پورت آمده دوستا چی شده؟ دیزیگنیت پورت شده. پیشتر گفتیم نه پورتای بالا که دیزیگنیت پورت است، دیزیگنیت پورت. اینی پورتا که دیگه شما که است از بالا دیزیگنیت پورت است. اینی پورت هم چی میشه؟ دیزیگنیت پورت میشه. اینی پورت هم میشه دیزیگنیت پورت. میشه یا نمیشه؟ هست یا نیست؟ نه اینا چی هستن؟ دیزیگنیت پورت هستن. دیزیگنیتد پورت، ای دیزیگنیتد پورت، ای دیزیگنیت پورت، ای دیزیگنیت پورت. دیزیگنیت پورت میگیم پورتی است که نزدیک به رود بریج باشه و از او به ویدیو سند شه. پس این نزدیک به ویدیو است و نه در رود بریج است و نه اینی که خود رود بریج اتومات وصل است. پس این دیزیگنیت پورت شد. و اینجا بین اینی پایین هم اینی دو پورت هم چی شده؟ دیزیگنیت پورت شده. شما در قسمت پایین هم وقتی که شو اسپنینگ تری میگین اینجا میگه که دو پورت فاز 0 3 و 4 اینی دو پورت هم چی شده؟ دیزیگنیت پورت شده. اینی پورت هم دوستا دیزیگنیت پورت میشه، پورتی که در قسمت پایین است. این هم چی میشه؟ دیزیگنیت پورت انتخاب یا سلکت میشه. پس بنان این هم دیزیگنیت پورت شده. دیزیگنیت پورت چرا ای شده؟ بخاطر که نیارست تو چی است؟ رود بریج است. خب حال میگین چرا این نشد؟ سوال اینجاست. خب اینی هم باید اردوش یک کاست داره یا ندارن؟ اگر نظر با کاست ببینیم خب اینی کاست خود 0 است، اینی کاستش 0 است. از اینی ها کاست که 0 میشه چون اتاچ با خود رود بریج دارن کاست 0 است دیزیگنیت شده. اما این وقتی که از این را مسیر میره به رود بریج کاستش 19 است و وقتی که ای هم از این مسیر میره به رود بریج کاست از این هم 19 است. از اردوش 19 است. نظر با کاست اگر دیزیگنیت پورت انتخاب بکنیم. پس چرا ای دیزیگنیت پورت شد ای دیزیگنیت پورت نشد؟ خب اولین قاعده که از کاست است. اینا کاست سیم شد؟ کاست که سیم شد؟ نه دیگه مک دیجا نیست. کاست که سیم شد میرن میبینن که کی دوستا نظر با برجایدیش پایین تر است. نظر با برجایدی رود کی برجایدیش کمتر یا لاسترین داره. یعنی کی معاون اول است. این خودش خروط است نه؟ حال میبینن من بیشتر گفتم که یکی رود بریج میشه، یکیش معاون اول میشه، دیگهش معاون دوم میشه. پس اینا چک میکنن میگه کی لاسترین برجایدی را داره. پس بعد از رود بریج لاسترین برجایدی از کی است؟ از این نفر است. متوجه هستین؟ از این بریج است. پس وقتی که از این بریج لاسترین است پس پورتای از این چی میشه؟ دیزیگنیت پورت میشه. اگر شما برین انتخاب بکنین برجایدی از این را کم کنین، برجایدی از این کم شد پورتای از این باز افت میشه. متوجه هستین؟ نظر با برجایدی
خب برای جای دیش داخلش همون پیریتی و مک است. برای پیریتی مک و سیستم اکسشن آیدی توسط سی چیز انتخاب میشه. یک مثلا این حالا بحث بعدی دوستا این خود دزیگنیت پورت شد. بعض رود پورت انتخاب میشه. این رود پورت کدام پورت است؟ پورتی است که از او به ویدیو ریسیو شود. پورتی است که از او چی شود؟ به ویدیو ریسیو شود. پس اینی پورت دوستا به ویدیو ریسیو میکنه نمیکنه. پس چی میگن؟ رود پورت میگن. این هم به ویدیو ریسیو میکنه نظر به کاستش 19 است و اینی هم به ویدیو ریسیو میکنه. کاستش چند است؟ کاستش 19 است. متوجه هستین؟ از دوش کاستش 19 است به ویدیو ریسیو میکنن. اما یک سوال دیگه که من ابتدا هم سوال کردم دوستا، گفتم اینی هم کاستش 19 است، ای پورت هم کاستش 19 است. اردوش با رود بریج دایرکت مستقیم ارتباط دارن. پس چرا اینی پورت اپ کرد، اینی پورت داون کرد؟ دلیل چی است؟ کاست اردوش یکی است، اردوش باید اپ باشه، اما اردوش هیچ وقت اپ نمیکنه، یکیش باید اپ باشه. خب کدام رولز، کدام امو دوستا موضوع اینجا در نظر گرفته شده که یکیش اپ کرده دیگه‌اش بلاک کرده. اینجا میگه وقتی که پورت دوستا سیم شوه، وقتی که پورت چی شوه؟ میبخشین وقتی که پورت کاستش سیم باشه، واسه پورت سلکشن میره توسط پورت آیدی انتخاب میشه. توسط چی انتخاب میشه؟ پورت آیدی. پس میگه هر کسی که پورت آیدی چی باشه؟ کمتر یا پایینتر باشه، لازم این پورت نمبر داشته باشه. پس حال ببینین اینی پیش من پیش استاد نصیب است. من خبر ندارم. دیگه دینی قسمت این را متوجه باشین این چند است؟ این فاز 02 است، این فاز 01 است. این را که پلاک میکنین فاز 01. فاز چند که پلاکش کردین؟ 01. متوجه هستین؟ باش که اینی طرف بیارمش که کم دیده شود. فاز 01. پس میگه نظر به چی تعیین میشه؟ لوسترین پورت نمبر. از هر کسی که پورت نمبرش کمتر باشه. پورت نمبر کدام پورت نمبر کمتر است؟ 01. پس 01 چی انتخاب میشه؟ اپ میشه نه؟ و اوش که پورت نمبرش بالاست بازو چی میشه؟ بلاک میشه. خب حالا این 01 از رود بریج انتخاب میشه یا از نان رود بریج؟ مصطفی از رود بریج انتخاب میشه نه؟ اینا رو سعی کنین ما یک تکنیک دیگر برای شما میگم. حالا میبینیم این پورت ما میکشم از این قسمت. صحیح است نه؟ ایره در فاز 0 پلاک میکنم. فاست فوردینگ میگیم. چند اپ شد؟ فاز 0 اپ شد. حالا خب باز لاوست نشد. بزرگ شد یا نشد؟ اما لاوست ترین پورت نمبر نظر به پورت ازی نیست، نظر به نمبر پورت ازینی است. نظر به پورت کی است؟ رود بریج است. این در فکرتان بگیریم. خب نظر به پورت خود نان رود بریج نمیشه. پورت که اپ داون میشه رود بریج انتخاب میکنه. متوجه هستین؟ نظر به پورت خود بریج نیست، نان رود بریج نیست، بس نظر به پورت رود بریج است که رود بریج رو انتخاب میکنه. دیگه اینی هم موضوع پورتایش بود و اینجا STP Port Roles است. پورت رولز خواندیم که دزیگنیت پورت بود. ایرا براتون گفتم نه، پورتی است که نزدیک به چی باشه؟ کلوز یا نزدیک به خود رود بریج باشه و ادورتایز کنه رود بریج. رود پورت کدام پورتی است؟ دوستا پورتی است که نزدیک به رود بریج باشه، نظر به کاست و در ضمن ریسیو بکنه به ویدیو را. نه ایرام گفتیم. و در ضمن باز الترنت پورت کدام پورت هم میگن؟ الترنت پورت میگه پورت را میگن یا بلاک کا یادش میکنن. پورتی است که دوستا ای گفته prefer port that is neither root non-designated port. یعنی گفته روت نشده و ایران به نام non-designated port یاد میکنن. alternate port که designated هم نشده. توجه حتما چی میمونه؟ در بلاک استیت میمونه که باز لوپ ایجاد نکنه به خاطر. بله. و اینیا اسپانینگ تری توپولوژی است که در این قسم یک توپولوژی یک دوستا که اونجا ما کم ادوانس نظر گرفتیم های لیول است و اینیا یک سمپلک است که به طور مثال بین از اینا رود بریج انتخاب میشه. لاوسترین بریج آیدی که داخل بریج آیدی مک آدرس و پیریتی است که از هر کسی پیریتی سیم است. مک آدرس کمتر بود. مک آدرس از 00 دی است، از این 00 چند است؟ 18 است. از این 00 دی است. 30 باز دی، از این 20 باز یک بزرگتر از یک نمبر. متوجه هستین؟ پس به خاطر این روت میشه، این کوچک است و که این روت شد کل پورتای دزیگنیت میشه.
چون از کل پورتای خود ویدیو روان میکنه و از کاست هم صفر است، در خود روت اتچ است. و یک از یک پورتش که از روت پورت میشه چون از یک پورت ویدیو میگیره، متوجه هستید؟ و یک دیگه پورتش هم چی میمونه؟ آلترنت یا بلاک میمونه. دیگه اینی هم دوستا در اصل ساختار فیزیکی اسپنینگ تری می باشه و لوجیکیش هم انت یک شکل در نظر میگیره. اینو به خاطر اسپنینگ تری میگن دیگه. در اصل خودش یک توپولوژی بسته می باشه و اسپنینگ تری که بلد میشه ایره باز میکنه، مثل یک درخت جورش میکنه که چندین پت و چندین مسیر وجود نداره، فقط یک مسیر و یک راه هست. خب اینی هم کماندای وریفیکیشن شد، سو اسپنینگ تری نشان میده. دیگه شو اسپنینگ تری روت نشان میده که روت کی است. دیگه اینجا هم چند کماند دیگه است که چه قسم ما اسپنینگ تری را انتخاب بکنیم. اینا میریم باز فردا کار میکنیم از این قسمت. سوال است؟